سلام دوستای عزیزم. ما الان در محله صادقیه تهران هستیم، در غرب تهران، و میخوایم به اولین ایستگاه مترو تهران یعنی مترو صادقیه بریم و اینجا رو از نزدیک ببینیم. ایستگاه مترو صادقیه در ضلع جنوب غربی فلکه دوم صادقیه هست و حدود 200 متر با این میدون فاصله داره. یعنی شما میتونید با حدود 5 دقیقه پیاده روی به اینجا برسین. این ایستگاه هم تو خط 2 مترو تهرانه و هم در خط 5 مترو تهران و سال 1391 هم از نظر آماری شلوغ‌ترین ایستگاه مترو تهران شد. الان که این ویدیو رو دارم براتون میگیرم ساعت 12:35 ظهره و کمی خلوت‌تر از زمانهای دیگه مثل صبح و عصر، و اگه میبینید یه خورده خلوته به این دلیله. ایستگاه صادقیه همونطور که بهتون گفتم تو خط 2 و 5 مترو تهرانه که خط 2 اولین خط مترو تهرانه، از ایستگاه صادقیه شروع میشه و بعد از گذشتن از 21 ایستگاه به ایستگاه فرهنگسرا تو شرق تهران میرسه. خط 5 مترو هم از صادقیه شروع میشه و به سمت شهر کرج میره و همه روزه این ایستگاه به خاطر اینکه هم تو خط کرجه و خیلی از افرادی که ساکن کرج هستن برای کار به تهران میان، یکی از ایستگاه‌های خیلی شلوغه. شما از سمت راست میتونید به سمت ایستگاه گلشهر تو شهر کرج برین. اینجا هم که بلیط فروشیه و میتونید بلیط تک سفره بگیرین به قیمت 2000 تومان الان که دارم این ویدیو رو براتون میگیرم، و یا اینکه اگر کارت دارین میتونید به وسیله این دستگاه‌ها کارت خودتون رو به هر مبلغی که دلتون میخواد شارژ کنید که اگر از کارت استفاده میکنید تقریبا یه خورده قیمت سفرتون کمتر میشه. ما تصمیم داریم به سمت ایستگاه فرهنگسرا بریم و 3 تا ایستگاه رو با هم دیگه طی کنیم و ایستگاه شادمان از مترو پیاده بشیم. و الان هم ما دقیقاً در این ایستگاهی که با یه دایره مشخص شده هستیم که میبینید 2 تا خط مترو رو در بر میگیره. این مترویی که الان اومد از سمت فرهنگسرا میاد و اینجا ایستگاه آخرشه و مسافرها رو این ایستگاه پیاده میکنه. و این هم مترویی که قرار ما رو ببره به سمت ایستگاه شادمان توی خط صادقیه فرهنگسرا.
تو هر مترویی این تابلوها قرار داره که تابلو راهنمای خطوطه و شما میتونید ببینید و اگه حالا زیاد آشنایی ندارین با خطوط یا ایستگاه ها میتونید اینجا آشنایی پیدا کنید و بدونید که باید مسیرتون رو به چه شکلی انتخاب کنید. و این هم ایستگاه شادمان که ما پیاده شدیم. ایستگاه شادمان بعداً یه ویدئویی از این مترو میگیرم. توی خیابان آزادیه، تو محدوده خیابان‌های شادمان و بهبودی و این هم یکی از ایستگاه‌های مهمه که همونطور که بهتون گفتم یه ویدئو جداگانه‌ای از این مترو میگیرم و این مترو رو معرفی میکنم. خیلی ممنونم که ما رو همیشه حمایت میکنید. واقعا نمیدونم چجوری ازتون تشکر کنم. کامنتاتون و اینکه حمایتاتون واسه ما خیلی خیلی ارزشمنده. ممنون میشم. اگر این کانال رو سابسکرایب نکردین حتما برین و سابسکرایب کنید و این ویدیو رو هم لایک کنید. خیلی خیلی مثل همیشه ازتون ممنونم.